خداوندا تویی ما شهادت. سلام. قطره آبی رو تصور بکنید که میل رسیدن به دریا رو داره. او چطور میتونه خودش رو به دریا برسونه؟ تنهایی؟ هرگز. هیچ راهی وجود نداره که یک قطره به تنهایی به مقصدش برسه. اما در نظر بگیرید در همون لحظه بارانی جاری بشه، رودی جاری بشه و سیلابی جریان پیدا بکنه. اون قطره میتونه به اون رود و سیلاب بپیونده و به مقصد خودش که دریا هست برسه. صدایی که از دور از جاری شدن سیل بلند میشه رو مولانا به ندای ماه سیام تشبیه کرده. صلایی که میزنن دینداران، صلایی که میزنن بزرگان به اینکه بیایید و روزه بگیرید، مثل صدای اون سیله و به قطرهای وجود ما دعوتنامه میفرستن که بیایید به این رود، به این جریان سیال بپیوندید و خودتون رو به دریای حقیقت برسونید. چه تشبیه زیبایی است که در شعر مولانا شاهد اون هستیم. ای مستمع این دم را غریدن سیلی دان. ای مستمع این دم را، ببین ماه مبارک رمضان را، غریدن سیلی دان. می غرد و می خواند جان را به سوی دریا. قطره جانتون واصل به دریای حقیقت بشود انشاءالله در ماه مبارک رمضان.